مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در یک نشر ویژه برنامه اخبار وزارت کارهای داخلی از بازداشت حسن مختارف معروف به لقب ایشان حسن مولای جینخان خبر داد که 13 زن و دختر را به نیکوی خود درآورده است، ولی با برخی آنها همگی چند ماه و با برخیش حتی همگی 3 روز زندگی کرده است. ایشان حسن بنا به گزارش وزارت کارهای داخلی در برابر بسیارزنی همچنین به قلابی به مبلغ بزرگ هم عیبدار می شود. خود ایشان حسن برای شرح قضیه دسترس نیست، ولی وزارت کارهای داخلی می گوید اکثر این زنان و دخترانی که او به نیکوی خود درآورده بود از بین آنهایی بودند که برای از بدنشان دور کردن جینها به این مولای جینخان مراجعت کردند. وزارت کارهای داخلی می گوید ایشان حسن بعد قانع کردن نفس شبانی خود این زنها را در نیمه را می پرتافت و از پرداخت الیمنت به فرزندان خودش سرکشی می کرد. حسن مختارف برای نپرداختن الیمنت قبلا هم محکوم شده است. در گزارش به دلیل‌های اخلاقی نام زنهایی که ایشان حسن به نیکوی خود درآورده است گفته نشده است و چهره‌های آنها را نیز پنهان کردند، ولی دست کم 7 زن در گزارش وزارت کارهای داخلی بیانات می‌دهند که در نیکوی حسن مختارف بودند. یکی از این زنها میگوید حسن مختارف برای جینخانه دخترم به خانه آمد، درباره خودم پرسیدم، گفتم که شوهر ندارم. ایشان حسن هم گفت که اویلش ویران شده است و از من خواست تا به نیکویش درآیم. راضی شدم، ما با هم 3 روز زندگی کردیم. یک زن دیگر در نوار ابراز می‌دارد که 10 روز طریق شبکه اجتماعی فیسبوک همصحبت شدند. او خود را ایشان معرفی کرده است و بعد آن هم دیگر را دیده نیکو کردند. با حسن مختارف 4 ماه زندگی کردم. بعد آن فهمیدم که ایشان باز اویله دیگر داشته است. جنجال کردم و جدا شدیم. میگوید این زن جوان. نگاهبین چندین اویله کار آسان نیست و ظاهراً به همین دلیل ایشان حسن دست به چندین قلابی به مبلغ بزرگ زده است. از جمله گفته می شود در گزارش او در روسیه با روی فریب به باوری یک زن در آمده است و برای توسط شناسای خود در مقامات حفظ حقوق تاجیکستان حل کردن مشکلات این زن از وی 500,000 روبل گرفته این پول را برای احتیاجات خود صرف کرده است و کار آن زن را بود نکرده است. به ایشان حسن برای بسیارزنی بر اساس ماده 170 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان جریمه به مبلغ از 1000 تا 2000 نشان دهنده برای صبح، یعنی به مبلغ از 69,000 تا 136,000 سامانی و برای قلابی به مبلغ بزرگ بر اساس ماده 247 تا چند سال زندان تهدید می کند. بر اساس امور وزارت عدلیه در سال 2020 تا نیمه سال 2022 در تاجیکستان با اتهام بسیارزنی 254 پرونده گشوده شده 222 نفر برای ازدواج با چند زن جزا